سلام به همه، خوش اومدید به کانال خودتون. امروز میخوام در مورد یه صدای صحبت کنم که این صدا هر وقت از سمت موتور خودرو به گوش برسه یعنی موتور با مشکلات جدی مواجهه و شروع مرج موتوره. این صدا شبیه برخورد کاشق و چنگال به همه یا صدای تلک تلک مانندی داره که به صدای سوپاپ هم مشهوره. احتمالا بعضیاتون متوجه شدید که من دارم در مورد چی صحبت میکنم. بله، این صدا همون صدای ناچه که به صدای کوبش هم معروفه، که در صورت شنیدن این صدا حتما باید نسبت به رفع این مشکل اقدام کنید. تو این برنامه میخوام من در مورد ناچ صحبت کنم، عوامل به وجود آورنده ناچ رو بگم، روش های رفع مشکل ناچ رو هم میخوام توضیح بدم. پس همراه من باشید. خب ببینید، اول از همه ما باید این ناچ رو بهتر بشناسیم. ناچ یه صدای تلک تلک مانندیه، یه صدای شبیه برخورد فلز به فلزه، یه صدایی که بیشتر توی سربالایی ها به گوش میرسه. این همون صدای ناچه. The most common problem in this noise. Can hear it's not tapping, and probably it's knocking noise. Yeah. Hear that? Hear that? Pop, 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 pop. Hear that? That? Okay. وقتی ناچ توی یه خودروی به وجود میاد میتونه تو چند حالت باعث آسیب و خرابی بشه، که وقتی این صدا به گوش میرسه باعث کمتر و کمتر شدن عمر موتور میشه و باعث از کار افتادن اون میشه، یا اینکه موتور دچار شکستگی پیستون و رینگ بشه، یا حتی ممکنه این صدا در صورت بی‌توجهی پیش رونده بشه و تا جایی پیش بره که دچار لهگی پیستون بشه. پس مهمه که ما ناچ رو بشناسیم و عوامل به وجود آورنده اون رو بدونیم. خب ببینید، وقتی سوخت تو سیلندرها به صورت یک دست نسوزه باعث ایجاد ناچ میشه. وقتی سوخت پس از زرکی شمع مشتعل میشه، شعله احتراق اون باید به صورت آرامسوز سرتاسر محفظه احتراق رو طی کنه تا انرژی مفیدی رو بر سطح پیستون ها وارد کنه. اما اگه یه ناهنجاری تو موتور به وجود بیاد و یه جرقه در زمان نامناسب زده بشه و مخلوط سوخت هوا به صورت غیر یک نواخت بسوزه، این ناچ زدن به وجود میاد. خودروهای جدیدتر اومدن از سنسور ناچ استفاده کردن که این هم میتونه تا حدودی مشکل ناچ رو حل کنه. اما عوامل به وجود آورنده ناچ چی هستند؟ اولین دلیل مهم استفاده از سوخت با اکتان پایینه. به جرئت میتونم بگم یکی از اون اصلی ترین عوامل به وجود آورنده ناچ استفاده از سوخت با کیفیت پایین و عدد اکتان پایینه، که مخصوصا این مشکل توی خودروهای وارداتی خودش رو بیشتر نشون میده و وقتی که عرضه بنزین سوپر توی جایگاه ها کم میشه، خرابی توی این خودروها زیادتر میشه، چون موتور این نوع خودروها دارای نسبت تراکم بالا هستند و به عدد اکتان سوخت حساسن. حالا اگه ما از یه سوختی داریم استفاده میکنیم که عدد اکتان پایین داشته باشه و برای اون موتور این عدد کم باشه، باعث احتراق زود هنگام در اثر حرارت داخلی سیلندر میشه قبل اینکه شمع بخواد زرقه بزنه. در نتیجه اگه عدد اکتان سوخت پایین باشه، شمع وقتی زرقه میزنه که پیستون در میانه سیلندره. اما برعکس، اگه بنزین مصرفی تو خودرو دارای عدد اکتان بالا و متناسب با اون موتور باشه، قبل اینکه مشتعل بشه تراکم نسبتا بالاتری رو تحمل میکنه. پس نتیجه چی میشه گرفت؟ اگه موتور خودرو متناسب با سوخت‌های با اکتان بالا طراحی شده باشه، استفاده از سوخت با عدد اکتان پایین میتونه عامل ایجاد ناچ باشه و سر صدا توی موتور رو افزایش بده. دومین دلیل ناچ زدن خرابی توی شمع‌های خودرومون و البته استفاده از شمع‌های نامناسبه. ببینید، شمع‌ها جزو قطعات مصرفی توی خودروها محسوب میشن و
با توجه به نوعی که دارن باید در زمان مناسبشون تعویض بشن. این شمع‌ها یک سریاشون از نوع تختن که جنس مس و نیکل دارن و عمر اینا حالا حدوداً بین 15 تا 50,000 کیلومتر حداکثر باید توی این زمان این شمع‌ها تعویض بشن و توی شمع‌هایی که از نوع سوزنی هم و جنس الکترودشون از نوع ایریدیومه اینا میتونن تا 160,000 کیلومتر هم کار کنن، ولی بعد اون حتما باید نسبت به تعویض این شمع‌ها اقدام بشه. خرابی و عدم تعویض به موقع شمع‌ها علاوه بر این که حالا باعث ایجاد ناچ توی خودرو میشه، باعث کاهش قدرت موتور و افزایش مصرف سوخت توی خودرومون هم میشه. شمع‌ها دارای الکترود منفی و مثبتن که این شمع‌ها در کارکرد در بلند مدت توی خودرو این فاصله که الکترود منفی و مثبت داره و بهش هم گپ میگن، این در مرور زمان و در کارکرد در بلند مدت توی خودرو و در اثر حرارتی که ایجاد میشه اینا فاصله دو تا الکترودشون از هم زیادتر میشه. پس ما باید در زمان مناسب نسبت به تعویض شمع‌ها اقدام کنید. من قبلا در مورد شمع‌ها یه ویدیو ساختم، لینکش رو این بالا میذارم، حتما برید چک کنید چون نکات مهمی رو در رابطه با تعویض و سایر موارد اونجا من توضیح دادم، اینجا نمیخوام زیاد واردش بشم. و یه نکته که هست اینه که بعضی از دوستان میان شمع پیش‌ورزش کارخانه سازنده توی خودرو نصب شده رو میان تعویض میکنن و تغییرش میدن به یه شمع دیگه. فرضاً کارخانه سازنده خودرو اومده روی موتور خودرو یه شمع تخت از جنس نیکل رو بسته، ما میایم زمان تعویض این رو تغییر میدیم به سوزنی ایریدیومی یا جنس پلاتینیوم، که این هم یه عامل خیلی مهمه که باعث ایجاد ناچ توی خودرو میشه. هرگز ما نباید شمع پیش‌فرض کارخانه رو تغییر بدیم به یه نوع شمع دیگه. حالا برند مهم نیستا، منظور نوع شمع، چون باعث مشکلات بعدی توی خودرو میشه که این خودش رو هم توی بلند مدت نشون میده. سومین دلیل ناچ زدن تجمع رسوبات کربونه. ببینید سوختی که ما داریم مصرف میکنیم اینا دارای ترکیباتی هستند که در مرور زمان باعث ایجاد رسوبات کربن توی سیلندرها میشه. از وقتا پیش میاد که این رسوبات تا حدی زیاد میشن که باعث تجمع این رسوبات روی سیلندرها و قسمت‌های دیگه موتور میشه که میتونه بر مخلوط سوخت هوا اینا تأثیر بذارن و باعث سوختن ناقص بشن، که این هم عاملی که میتونه بر ناچ زدن خودرو در واقع تأثیر مستقیم داشته باشه. چهارمین دلیل مهم کمبود روغن موتور و تعویض نکردن اون در زمان مناسبه. همونطور که میدونید روغن موتور نقش اساسی در عملکرد و کارایی یه موتور در واقع بازی میکنه. روغن موتور بعد یه مدت چه کار میکنه توی خودرو در اثر عوامل مختلف در شرایط کاری مختلف، حالا حرارت زیاد میشه یا حالا اون شرایطی که به وجود میاد داخل موتور باعث میشه که این روغن خاصیت روانکاری و ویسکوزیتش در واقع کم بشه و دیگه نتونه اون وظیفه اصلی روانکاری توی خودرو انجام بده. بعضی وقتا کمبود روغن موتور عامل اصلی ناچه. خب احتمال داره که حالا خودرومون نشتی روغن داشته باشه و ما بعدا متوجه این مسئله بشیم. این کمبود روغن خودش عاملیه که ناچ زدن رو افزایش میده. خب وقتی ما گیج روغن رو در میاریم میبینیم که بله سطح روغن موتور از نقطه مینیمم در واقع پایین تره، که این خودش عاملیه که باعث میشه روانکاری توی در واقع موتور خودرو به خوبی انجام نشه و عامل ایجاد ناچ باشه. حالا اگه روغن موتور هم از اون حد ماکسیموم بیشتر هم باشه باعث ایجاد مشکلات دیگه میشه که حالا نمیخوام زیاد واردش بشم و بحث رو طولانی کنم. پس تعویض نکردن به موقع روغن موتور و کمبود اون میتونه عاملی بر ایجاد ناچ زدن باشه. پنجمین دلیل ناچ زدن ترکیب نامتوازن هوا و سوخته. اگه به هر علتی در تزریق سوخت و هوا به موتور خودرو مشکل ایجاد بشه و این سوخت و هوا به صورت نامتوازن و غیر یکنواخت به داخل موتور و محفظه احتراق هدایت بشه، این خودش عاملی که ناچ رو ایجاد میکنه.
بروز هر گونه مشکل تو فرایند کاری سنسور اکسیژن، انژکتورها، پمپ بنزین و سایر قطعات سیستم سوخت‌رسانی و حتی وجود مشکل در تزریق هوا باعث عدم توازن مخلوط سوخت هوا شده و میتونه احتراق ناقص رو ایجاد کنه که این هم میتونه عاملی بر ایجاد ناچ تو خودرو باشه. ششمین دلیل ناچ زدن خرابی سنسور ناچه. خب توی بعضی از خودروهای جدیدتر اومدن از سنسوری به نام سنسور ناچ استفاده کردن. این سنسور میاد با ریتارد کردن زمان زرق زنی تا حد زیادی از ناچ زدن خودرو در واقع جلوگیری میکنه و باعث کمبود اون میشه. پس وجود هر گونه خرابی توی این سنسور هم میتونه عاملی بر ایجاد ناچ باشه. هفتمین دلیل ناچ زدن یتاگان‌های فرسودن که این دلیل رو نمیشه در بین 6 عامل قبلی گذاشت، چون این عامل در مرور زمان و به صورت طبیعی اتفاق میفته. با فرسودگی یتاگان‌ها پیستون‌ها شروع به تکون خوردن و لهکی میکنن که باعث ایجاد صدای ناچ و تک تک میشن. خب حالا ما به هر علتی این صدای ناچ رو میشنویم، حالا باید نسبت به رفع مشکل اقدام کنیم، چون بی توجهی به صدای ناچ میتونه باعث اون مشکلی که بهش اشاره کردم در خودروتون بشه و مرج موتور رو در واقع منظر بشه. پس حتما باید نسبت به رفع این مشکل اقدام کنید. همونطور هم که اول ویدیو اشاره کردم، سوخت با اکتان پایین عامل اصلی ناچ زدن توی خودرو محسوب میشه. خب برای رفع ناچ ما توی اولین قدم باید عدد اکتان سوخت رو در واقع افزایش بدیم. خب اگه حالا ما به هر علتی به سوخت با کیفیت و با اکتان بالاتر دسترسی نداریم، میتونیم با افزودن مکمل های اکتان بوستر این مشکل رو حل کنیم و ناچ زدن رو در واقع حذف کنیم. قدم دوم هم بررسی شمع‌ها و تعویض به موقع اوناست، چون جرقه‌ای که به خوبی توی موتور در واقع زده بشه نقش مهمی رو در رفع ناچ میتونه بازی کنه. خب ما باید این شمع‌ها رو بررسی کنیم و ببینیم که آیا این شمع‌ها اون عمل کرد و کارهای خودشون رو از دست دادن یا نه. قدم سوم هم برای رفع ناچ بررسی و تعویض مرتب روغن موتوره، چون روغن موتور نقش اساسی در رفع ناچ بازی میکنه و ما میتونیم به راحتی با تعویض حالا این روغن موتور تو زمان مناسب ناچ رو از بین میبریم. حالا اگه ما این سه تا قدم رو حالا رفتیم و انجام دادیم ولی هنوز این ناچ زدن توی خودرومون باقی مونده، ما دیگه توی این مورد دیگه نمیتونیم کاری انجام بدیم، باید به تعمیرکار مراجعه کنیم تا این مشکل رو برای ما حل کنه. ممنون از توجهتون، فعلا تا بعد.